اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا فتحنا لك فتحا مبینا. به راستی ما برای تو فتح و پیروزی آشکاری مقرر کردیم. لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقیما. تا خداوند گناه گذشته و آینده تو را بیامرزد و نعمتش را بر تو تمام کند و به راه راست هدایتت نماید. و ینصرک الله نصرا عزیزا. و خداوند به پیروزی شکست ناپذیری تو را یاری کند. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. او کسی است که در دلهای مؤمنان آرامش نازل کرد تا ایمانی بر ایمانشان بیفزایند و سپاهیان آسمانها و زمین از آن خداست و خداوند دانای حکیم است. لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. تا سرانجام مردان و زنان مؤمن را به باغ‌هایی از بهشت وارد کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آنجا خواهند بود و گناهانشان را از آنها میزداید و میبخشد و این نزد خدا کامیابی بزرگی است. و یعذب المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات الظانین بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. و نیز مردان و زنان منافق و مردان و زنان مشرک را که به خدا گمان بد میبرند عذاب کند. حوادث ناگوار و بد بر آنان باد و خداوند بر آنها خشم گرفته و آنها را لعنت کرده و جهنم را برای آنها آماده ساخته است و چه بد جایگاهی است. ولله جنود السماوات والارض وكان الله عزیزا حکیما. و سپاهیان آسمانها و زمین از آن خداست و خداوند پیروزمند حکیم است. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ای پیامبر، به راستی ما تو را گواه و مژده دهنده و بیم دهنده فرستادیم. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. تا شما ای مردم به خدا و پیامبرش ایمان بیاورید و دین او را یاری کنید و او را بزرگ دارید و بامداد و شامگاه او را تسبیح گویید. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظیما. بیگمان کسانی که با تو بیعت می کنند جز این نیست که با خدا بیعت می کنند. دست خدا بالای دست آنهاست، پس هر کس که پیمان شکنی کند تنها به زیان خودش پیمان شکسته است و هر کس به آنچه که بر آن با خدا عهد بسته وفا کند به زودی پاداش عظیمی به او خواهد داد. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. به زودی بازماندگان از اعراب بادیه نشین عذر آورده و به تو ای پیامبر میگویند نگهداری اموال و زن و فرزندانمان ما را به خود مشغول داشت و نتوانستیم در سفر حدیبیه همراه شما باشیم، پس برای ما طلب آمرزش کن. آنها با زبانهای خود چیزی میگویند که در دلهای آنها نیست. بگو چه کسی میتواند در برابر خدا از شما دفاع کند اگر در حق شما زیانی بخواهد و یا در حق شما نفعی بخواهد، بلکه خداوند به آنچه انجام میدهید آگاه است. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. بلکه شما گمان بردید که پیامبر خدا و مؤمنان هرگز به سوی خانواده خیش باز نخواهند گشت و این گمان در دلهای شما زینت یافته بود و گمان بد بردید و قومی هلاک شده و نابود گشتید. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا اعتدنا للكافرین سعیرا. و هر کس که به خدا و پیامبرش ایمان نیاورد پس بداند که ما برای کافران آتش سوزان جهنم آماده کرده ایم. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست. هر که را بخواهد می آمرزد و هر که را بخواهد عذاب می کند و خداوند آمرزنده مهربان است. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. هنگامی که به سوی غنایم خیبر حرکت نمودید تا آنها را برگیرید بازماندگان حدیبیه خواهند گفت بگذارید ما نیز در پی شما بیاییم. آنها میخواهند کلام خدا را تغییر دهند. ای پیامبر بگو هرگز از پی ما نیایید، این چنین خداوند از پیش فرموده است.
پس آنها خواهند گفت نه، بلکه شما به ما حسادت می‌ورزید، بلکه حقیقت این است که جز اندکی در نمی‌یابند. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا ألیما. ای پیامبر، به بازماندگان از اعراب بادیه نشین بگو به زودی فراخوانده میشوید به سوی قومی سخت جنگجو و نیرومند که با آنها نبرد کنید یا اسلام بیاورند. پس اگر اطاعت کنید خداوند پاداشی نیکی به شما میدهد و اگر سرپیچی کنید همان گونه که پیش از این سرپیچی کردید شما را به عذابی دردناک عذاب میدهد. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا ألیما. بر نابینا گناهی نیست و بر لنگ نیز گناهی نیست و بر بیمار هم گناهی نیست اگر اینها در جهاد شرکت نکنند و هر کس از خدا و رسولش اطاعت نماید او را در باغ‌هایی از بهشت وارد می سازد که نهرها از زیر درختان آن جاری است و هر کس که سرپیچی کند به عذابی دردناک او را عذاب می کند. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. به راستی خداوند از مؤمنان هنگامی که زیر درخت با تو بیعت کردند خوشنود شد، پس آنچه که در درون دلهایشان بود دانست، لذا آرامش را بر آنها نازل کرد و پیروزی و فتحی نزدیک را به آنها پاداش داد. و مغانم کثیرة یأخذونها و کان الله عزیزا حکیما. و همچنین غنیمت‌های فراوانی که آن را به دست می آوردند و خداوند پیروزمند حکیم است. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. خداوند غنیمت‌های فراوانی به شما وعده داده است که آنها را به دست می‌آورید. پس این غنیمت خیبر را برای شما زودتر فراهم ساخت و دست تعدی مردم مخالف و دشمن را از شما باز داشت و تا عبرت و نشانی برای مؤمنان باشد و شما را به راه راست هدایت کند. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. و نیز غنیمت‌های دیگری که هنوز به آنها دست نیافته اید، به تحقیق خداوند به آن احاطه دارد و خداوند بر همه چیز تواناست.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. و اگر کسانی که کافر شدند با شما می جنگیدند یقینا پشت می کردند و از میدان فرار می کردند، آنگاه یار و یاوری نمی یافتند. سنت الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا. این سنت خداوند است که پیش از این نیز گذشته است و برای سنت خدا هرگز دیگرگونی نخواهی یافت. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. و او کسی است که دست آنها را از شما و دست شما را از آنها در درون مکه بعد از آنکه شما را بر آنها پیروز گرداند باز داشت و کوتاه کرد و خداوند به آنچه انجام می‌دهید بیناست. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. آنها کسانی هستند که کافر شدند و شما را از مسجد الحرام باز داشتند و از رسیدن قربانی به قربانگاهش باز داشتند و اگر مردان و زنان مؤمن مستضعف در مکه نبودند که شما آنها را نمی شناسید و بیم آن نبود که آنها را پایمال و هلاک کنید، پس ندانسته از کشتن آنها به شما گناه و ننگ و رنج می رسید. خداوند هرگز از این جنگ جلوگیری نمی کرد تا خداوند هر کس را بخواهد در رحمت خود وارد کند. اگر مؤمنان و کافران در مکه از یکدیگر جدا بودند مسلماً کافرانشان را به عذابی دردناک عذاب می کردیم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. آنگاه که کسانی که کافر شدند در دلهای خود حمیت، همان حمیت جاهلیت نهادند، پس خداوند آرامش خود را بر رسولش و بر مؤمنان نازل فرمود و آنها را به کلمه تقوا ملزم ساخت و آنها از هر کس سزاوارتر و اهل آن بودند و خداوند به همه چیز داناست. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قریبا. به راستی خداوند رؤیای رسولش را به حق تحقق بخشید.
قطعا اگر خدا بخواهد همه شما در نهایت امنیت و در حالی که سرهای خود را تراشیده و یا کوتاه کرده اید و از هیچ کس ترس ندارید وارد مسجد الحرام خواهید شد. پس خداوند چیزهایی را می‌دانست که شما نمی‌دانستید و پیش از آن فتح و پیروزی نزدیکی برای شما مقرر نمود. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. او کسی است که رسولش را به هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه ادیان پیروز گرداند و کافی است که خداوند گواه باشد. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد رسول خداست و کسانی که با او هستند بر کافران سخت گیر و در میان خود مهربانند. آنها را در حال رکوع و سجده می‌بینی که از خداوند فضل و خوشنودی می‌طلبند. نشانی درست کاری آنها در چهره‌هایشان از اثر سجده نمایان است. این توصیف آنها در تورات است و توصیف آنها در انجیل همانند زراعتی که جوانه بزند سپس آن را تقویت کرد تا محکم گردیده و بر پای خود ایستاده است و کشاورزان را به شگفتی وامی دارد تا از دیدن آنها کافران را به خشم آورد. خداوند به کسانی از آنها که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند وعده آمرزش و پاداش عظیمی داده است.